ما صدقه خاک پای شما، ما صدقه خاک پاک نمی دیار این منظره را بینید، این طبیعت را بینید، این زندگی را بینید. خوشبختترین شخصیت ها شمایی که در چنین فضای آزاد و در چنین فضای آسایشته زندگی و عمر به سر برده ایستاده. فقط یک چیز از ما برای جمعیت لازم است، همین تنجی، آسودگی، یکدلی، وحدت، استقلالیت. صد بار شکرانه پیشوای معظم ملت که چنین شرایطی برای این مردم، برای سرزمین، برای تمام مردم تاجیکستان مهیا ساخته است. من بسیار شکرگزارم از رئیس ناحیه، از هیئت کاری ناحیه که امروز نمی واخری ما را با شما تشکیل کرده. ما روبرو هم دیگر قطعی سرودخانی میکنیم، خرسندی میکنیم. دائما آسوده و تنج باشه. من سرود از وطن میخوانم برای که میسازد این وطن ما ستایش کنیم، این وطن دوست بداریم، این وطن آباد کنیم. در کدام منطقه، در جایی که امروز قدم پا میگذاری، انا میخواد آباد کاری های همین مرکز ناحیه را من پیش سالها هم دیدگی بودم. هیچ وقت اینقدر زیبا و اینقدر آباد نبود. همه شرافت پیشوای معظم ملتی امروز اینقدر آبادکاری ها و اینقدر زیبایی ها، این آبروی همه شما، همه ما. هر مهمانی که بیا گیرش شاده میشه با دیگه جا میرن، نقل میکنه، صحبت میکنه که این مملکت، این ناحیه همینقدر آباد و زیبا است. خداوند همه شما رو نگهدار باشه و میخوانم. چشمه مهرت دلم را شستشو کردم، قلبی پاک بختی بگزندت آرزو کردم. وطن در چشمه مهرت دلم را شستشو کردم، قلبی پاک بختی بگزندم آرزو کردم. اگر چشمم برویت خیره شدی و روز مزورم، از تو شبهای غربت اخترت را جستجو کردم. وطن در چشمه مهرت دلم را شستشو کردم. نشانه است دیدم هر کجا با مهر فرزندی، ببوسیدم نهادم روی چشم خشم
عالم رو شستشو کردم وطن در